Epa. بیار زن خورده بنگداری چیه؟ سرت کلا رفت من گفتم یه چیز زنیم واقعا یه دفعه ببینید چی اگر
بفرمایید در کنتینر پر کاملا خریداری بفرمایید. پایین اگه نگرفت با منو میگو کسی اینجا
آقا شهرمند ما منزل شلوغ حالا صدا شد به نقل داریم خانم بیا صرفم داریم بیان این چند تا آخرش خانم آب سی بیاد هر راست بیا بیا 5 تا 100 تومن 5 تا Canım ya.